فیلم میگیری؟ همه خاطر خانه اینجا اصلا میگم خوب نیست حتی دیشبم بلند شد پسرم رفت یک کتاب بهم داده همون کتابه که مقصر بود من مقصر شدم عالی. خوبه خوشگلا. خوشگلا رو ببینم. چون خاطر رو به شما تقدیم میخوام بکنم. خاطر خواه. همه خاطر خواه اینجا.
بچه ها بیسکویتی کیکی نه نه عزیزم برای شما برای شما هم هر کسی جاگی صفاتو به تو نمیدم خدا که تو خوشگلی فیلم میگیری؟ برام بفرستید یه شماره چیزی میدونیم بچه ها پلنگچال بهمون سهوله پایه نیست همیشه خودمون تنها شغل کار میکنم من
من میگم چی بشه کی بگه تو اونجا پوزشو بیا. نه بگو من آره من میزنم تا زرد کنم برام خودم. من سفره میشینم دوده میدارم جا؟ نه همون نداریم.
درست